شنبه اول میریزم تا اینا خوب بشه میریزم فقط و این همیشه بستگی چنده؟ 60 یه دونه 50 شنبه داریم بیا بکنم شادی پول فلاشونی شیرین بیا کمالیم گذاشته بریم شمال داریم بخش انگور چنده؟ انگور 200 تومن 300 تومن صاحب بیا این مدل این کجا رو ببین بده دستانه کیلویی دیگه زرم دارم شبیه بزرگش خونه ما هست لیمو ترش چقدر آقا هدیه‌تون چنده؟ باقالیاتون چنده؟ نه kadar? والله که مشکل شما می‌خواد. آره حساب کنه. یادی دیگه آدم رفتی یه پیام. مختلف نیست. همون شب بود.
این تازه است. اون نداره همین الان زدیم. 10 دقیقه هم نیست. که معلومه که شستیم زدیم. خیالت راحت. 2 تا هفتم شایره این شاهر این بقیه هست. Şahan ailəsində mən qoluğu var. Sizdə Kazım gəlməsə özüm gəlirəm. Nə startında səndə? Varsa. Gördün mü ben alacağım? اینا وارد میشه. بفرمایید. خدا بیارزن شاه. خطی طاهره رو برداشتم. آره دیگه که بخوابه نمیدن که به همراه نمیدن. منم برداشتم شما سرش سرش بشه بودم سلام Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
جعفری گیری چند؟ 70. 1 کیلو به من. Down to this